سلام عزیزان و همراهان قشنگم. توی این پست میخوایم با هم این کلاههودی قلاب بافی رو ببافیم که هم گرمه هم بافتش خیلی خاص و متفاوت هست. توی این ویدیو تکنیک های بافت این کلاههودی قلاب بافی رو یاد میگیرین. برای هر سایزی هم میتونید این کلاه رو ببافین و برای وصل کردن خط درز من 2 روش بهتون آموزش دادم که از هر 2 روشی که دوست داشته باشین میتونید استفاده کنید. تا انتهای ویدیو با من همراه باشید و این کلاه هودی خوشگل رو ببافین. برای بافت این کلاه هودی زیبا اول نحوه سایز بندی رو بهتون بگم که به چه صورتی شما باید اندازه‌گیری رو انجام بدیم، بعد بافت رو با هم شروع میکنیم. ببینید شما باید از قسمت بالای بینی تا قسمت گودی گردن اندازه بزنید. به این صورت متر رو باید قرار بدین. خب این مانکن هست، ولی برای یک فرد بزرگسال تا قسمت گودی گردن یه چیز حدود 20 تا 21 سانت میشه. خب ما میایم برای شروع بافت به اندازه 21 سانت زنجیره میزنیم. کانوایی که من دارم استفاده میکنم کانوای استار پالاک هست که یک کانوای ترکه و با قلاب شماره 3.5 کارم رو شروع میکنم. پس به اندازه از قسمت بالای نوک بینی تا گودی گردن ما زنجیره هامون رو میزنیم. خب بعد از اینکه به اندازه مورد نظر زنجیره زدین، دستتون رو روی زنجیره آخر نگه دارین، 2 تا زنجیره اضافه کنید. 1 2 نخ رو دور قلاب بندازین، برگردین روی این زنجیره که دستتون رو روش قرار دادین و به صورت بافت پای متوسط بافت رو ببافین. به این صورت. برای بافت پای متوسط ما نخ رو دور قلاب میندازیم، از داخل زنجیره نخ میکشیم و سرشت نخی که روی قلاب داریم رو با نخ اصلی به صورت همزمان یکی میکنیم. پس روی زنجیره هایی که زدیم رو به این صورت بافت پای متوسط میزنیم. خب رج اول کامل شد، بافت به این صورت میشه. برای رج بعد 2 زنجیره میزنیم، 1 2 یه پشت قلاب میدیم، کار رو میچرخونیم. این 2 زنجیره مربوط به آخرین پایه ما بوده، بنابراین بافت رو از پایه بعدی یعنی اینجا شروع میکنیم و به صورت شیاری میبافیم، یعنی این رشته های نخ رو میگیریم و بافت میزنیم. به این صورت یه پشت قلاب میدیم، به صورت شیاری بافت پای متوسط میبافیم تا انتهای رج. به این صورت ما بافت رو کاملش میکنیم. خب من الان یه رج رو کامل کردم ولی آخرین پایه مونده. آخرین پایه 2 زنجیره‌ای بوده که از ابتدای بافت ما دستمون رو روی زنجیره نگه داشتیم و بافته بودیم. ببینید روی زنجیره رو به این صورت میبافیم. برای رج بعد دوباره 2 زنجیره، کار رو میچرخونیم، نخ رو دور قلاب میندازیم. دقت کنید که از کجا باید بافت بزنید. این 2 زنجیره مربوط به این پایه هست. خب نگاه کنید دقیق از اینجا این گندمی رو میگیرین و به صورت بافت پای متوسط میبافین. چند رج که ببافین مدل خودش رو نشون میده و یه حالت کشسانی داره. به همین صورت ما بافت رو کاملش میکنیم. به انتهای رج هم که میرسیم، ببینید به انتهای رج هم میرسین حتما این پایه رو ببافین. این آخرین پایه ما هست، این رو هم میبافین. دوباره 2 زنجیره میزنید، کار رو میچرخونید و مثل این 2 رجی که آموزش دادم بافت رو ادامه میدید. این رو تا اندازه‌ای که این بافت به راحتی از دور سر رد بشه باید ببافین، یعنی به اندازه دور سر. اگر بخواین که کلاهودیتون تیپ تر بشه به این اندازه، اگر بخواین که گشادتر بشه خب باید این قسمت ها رو هم بیشتر ببافین. حالا من بافتم رو میبافم، دوباره نکات تکمیلی رو بهتون میگم. خب عزیزان ببینید من قسمت مربوط به گردن رو بافتم و بافتم به این صورت میشه. گفتم حالت کشسانی داره و بافت منسجمی هم هست. این رو تا اندازه‌ای که از دور سر عبور کنه باید ببافه.
خب حالا برای وصل کردن ببینید ما از این قسمت دو طرف بافت رو باید به هم وصل کنیم. اینجا نخ رو از قلاب رو از داخل نخ آزاد میکنیم. اولین پایه ما اینجا هست. قلاب رو میبریم داخل بافت. حالا نخ آزاد شده رو دوباره جلوی قلاب گیر میدیم و از اینجا ردش میکنیم. اینجا رو دقت کنید ما یه رشته نخ از این طرف میگیریم و از سمت روبرو یه رشته نخی که به سمت داخل بافت هست و با پایه بست به هم این قسمت رو اتصال میدیم به این صورت. اگر دستتون سفت هست یعنی سفت میبافین، برای اتصال سایز قلابتون رو تغییر بدین، یه سایز بزرگتر بردارین که بافتتون جمع نشه. پس این قسمت رو ما به این صورت به هم دیگه اتصال میدیم. خب عزیزان ببینید ما کار رو به هم وصل کردیم و اینجا میشه خط درز بافتمون. برای اینکه روی بافت مشخص نشه ما کار رو پشت رو میکنیم به این صورت. حالا نختون رو هم از داخل بافت خارج کنید، از این طرف درش بیارین که ما کار رو هم از این طرف شروع کنیم که ببینید خط درز ما میفته اینجا و مشخص نمیشه و همین که نخ رو از این طرف میاریم بالا و دوباره کار رو شروع میکنیم. خب حالا برای ادامه بافت الان یه قسمت بافت من شکافته شده، من دو تا پایه رو به هم وصل کنم تا ادامه آموزش رو بهتون بگم. خب حالا برای ادامه بافت اینجا رو دقت کنید ما باید از دور تا دور بافتمون بافت پایه کوتاه بگیریم. از همینجا اول یک زنجیره میزنیم و از این قسمت ها شروع به گرفتن پایه میکنیم. یک دقیق کنارش یه پایه دیگه، یک مقدار جلوتر یه دونه تکی، یک مقدار جلوتر دوباره دو تا کنار هم، یک دو، یک مقدار میایم جلوتر یه دونه تک. یعنی ما پایه هایی که داریم میبافیم، پایه کوتاهی که داریم از این قسمت رو میگیریم و میبافیم یه دونه جفت میبافیم، یعنی دو تا کنار هم پایه بعدی رو تک میبافیم، یه جفت یه تک، به همین صورت بافت میزنیم. الان این رو من نکنید اینو قبلی رو تک بافتم، این رو باید جفت ببافم، یک دیگه پس کنارش میبافم. یک مقدار میام جلوتر یه دونه پایه کوتاه تک، دوباره یه مقدار میام جلوتر جفت، یک دو، یه دونه تک یه دونه جفت. به این صورت ما این رج رو کاملش میکنیم. خب عزیزان ببینید ما از این قسمت بالا پایه کوتاه گرفتیم و بافتیم. آخرین پایه کوتاه رو میایم به اولین پایه کوتاهمون با پایه بست اتصال میدیم و از همینجا بافت مدلمون رو شروع میکنیم. برای بافت مدل اول یک توضیح بهتون بدم که ما باید داخل یک پایه رو دو تا پایه بلند کنار هم ببافیم. بعد با توجه به ضخامت نخمون یه دونه یا دو تا پایه باید جا بذاریم. برای شروع کار 3 زنجیره میزنیم که برابر با یک پایه بلند هست و یک پایه بلند کنارش میبافیم، کنار 3 تا زنجیره‌ای که زدیم. یعنی میشه 2 تا پایه بلند داخل یک پایه، چون شروع کار بوده ما 3 زنجیره زدیم. خب حالا از قسمت پایین یک دو خونه رها میکنیم، میایم روی خونه سوم 2 تا پایه بلند کنار هم میبافیم، یک و دو. دوباره یک دو تا خونه رها میکنیم، میایم روی پایه سوم 2 تا پایه کنار هم میبافیم. حالا اینجا به جای 2 تا یه خونه رها میکنیم، میایم روی خونه دوم دوباره همین بافت رو تکرار میکنیم، چون اگر بخوایم کل بافت رو به این صورت پیش ببریم بافت یک مقدار جمع میشه. پس میایم 3 تا پایه‌ای که میبافیم فاصلش رو 2 تا خونه رها میکنیم، بعد میایم یه دونه اینو که بخوایم ببافیم میایم یه دونه خونه رها میکنیم. الان دوباره از این قسمت پایه من 2 تا خونه رها میکنم، 2 تا پایه بلند کنار هم میبافم، یک دو، دوباره 2 تا خونه رها میکنم روی پایه سوم 2 تا پایه بلند کنار هم، یک دو. یک بار دیگه این بافت رو تکرار میکنم، یعنی 2 تا خونه رها میکنم روی خونه سوم 2 تا پایه بلند کنار هم میبافم. سومی رو که بافتم ببینید یعنی 3 تا تر به این صورت 3 تا پایه بلند کنار هم، یک دو سه. حالا بعدی رو که میخوام شروع کنم به جای 2 تا یه دونه خونه رها میکنم، یعنی این خونه رو رها میکنم و اینجا
پایه های جفتم رو میبافم یک پایه و این هم 2 تا. به همین صورت ما این رج رو کاملش میکنیم. خب من یه رج رو کامل کردم، رسیدم به سر رجم. اینجا دیگه بافت ما به صورت رفت و برگشت بافته میشه. برای رج برگشت ما 3 زنجیره میزنیم، 1 2 3. کار رو میچرخونیم. حالا میایم ما بین این 2 تا پایه بلند آخری که بافتیم ما بینش، یعنی وسط این 2 تا نکنید ما یک پایه 2 تا پایه بلند کنار هم بافتیم، وسطش میشه اینجا یه دونه پایه بلند میبافیم. برای شروع کار که 3 تا زنجیره زدیم و یه دونه پایه بلند هم از این قسمت بافتیم، در مجموع شده 2 تا پایه بلند کنار هم. یه پشت قلاب میدیم، میایم روی بافت بعدیمون که 2 تا پایه بلند هست وسطش، دقت کنید وسط این 2 تا پایه بلند ها، یعنی اینجا دوباره 2 تا پایه بلند میبافیم، 1 2. دوباره میریم روی بافت بعدی وسطش، وسط 2 تا پایه بلند ها، یعنی اینجا 2 تا پایه بلند میبافیم، 1 2. دقت کنید حتما بافت ما باید وسط پایه بلند هامون بافته بشه، اشتباه نباید بیاین این قسمت ها رو بافت بزنید، حتما وسط 2 تا پایه بلندمون، یعنی از اینجا ما 2 تا پایه بلند دیگه میبافیم. به همین صورت این رج رو هم کاملش میکنیم. ببینید بافت ما به این صورت میشه. خب من این رج رو هم کامل کردم. الان آخرین پایه من اینجا هست. خب میام ما بین این 2 تا رو هم 2 تا پایه بلند میبافم، 1 و 2. برای رج بعد، یعنی کلا زمانی که میخوایم رج رو شروع کنیم، با 3 زنجیره شروع میکنیم، 1 2 3. نخ رو دور قلاب میندازیم، کار رو میچرخونیم. این 3 زنجیره رو که زدیم میایم اینجا یه دونه پایه بلند میبافیم مثل رج قبل. دوباره ما بین 2 تا پایه بلند، یعنی این وسط 2 تا پایه بلند میبافیم، 1 2. روی بافت بعدی دوباره 2 تا پایه بلند، 1 2. ببینید بافت ما به این صورت میشه. زمانی که بافته بشه به این صورت میشه، یعنی ما پای بلند هامون رو وسط پای بلند های رجای قبل میبافیم. این رو تا بلندایی که مد نظرمون هست میبافیم. برای خانم ها بین 30 الی 33 سانتی میتونیم ببافیم. بعد برای بچه ها هم با توجه به سن سالشون متغیره. اگر اندازه سر ببافیم که خب بافت اندازه سر میشه، یعنی کیپ سر میشه تقریبا. حالا اگر بخوایم گشادتر بشه، حالت شلتری داشته باشه، میتونید 1-2 سانت بافت رو بیشتر ببافید. خب عزیزان ببینید من قسمت کلاه رو بافتم. تر هم بعد از بافتن ببینید به این صورت میشه. یه بافت قشنگی هستش. خب حالا میخوایم قسمت بالای کلاه رو به هم وصل کنیم و کلاهمون تکمیل بشه. ببینید برای وصل کردن 2 تا روش بهتون آموزش میدم. یکیش وصل کردن با قلاب هست که اگر بخواید با قلاب وصل کنید، نگاه کنید به این حالت کلاه رو پشت رو میکنین، به این صورت 2 طرف بافت رو روی هم قرار میدین. اینجا باید قلابتون رو از داخل بافت آزاد کنید. یک مقدار نخ رو آزادتر کنید که بافتتون شکافته نشه. بعد از سمت خودتون این 3 زنجیره‌ای که دارین قلاب رو وارد زنجیره سوم کنید. حالا این نخ آزاد شده رو جلوی قلاب گیر بدین و از داخل این نخ ردش کنید. اینجا ما تمام پایه هامون مساویه، چون ما 2 تا پایه از این طرف داریم، 2 تا پایه هم از قسمت روبرو، پایه های جفت. خب ما الان این 3 زنجیره رو به 3 زنجیره از این طرف وصل کردیم. حالا میایم این پایه بلند، این رشته نخ رو میگیریم دقیق از قسمت روبرو، از پایه بلند هم این یه رشته نخ رو میگیریم و با پایه بست به این صورت به هم دیگه وصلشون میکنیم. دوباره یک پایه از سمت خودمون، یک پایه از سمت زیر کار. دقت کنید حتما باید 2 رشته نخ روی قلاب باشه. اشتباه نیاین 2 تا رشته نخ از این طرف و 2 تا رشته نخ از این طرف رو بگیرید که 4 تا نخ روی قلاب داشته باشید. بعد این خط درزتون ضخیم میشه زمانی که کار وصل میشه. پس یه رشته نخ از این طرف، یه رشته نخ هم از سمت زیر کار و با پایه بست این 2 طرف رو به هم اتصال میدین. دوستان که دستشون سفت هست، چون پایه بست هم یک بافت سفتی هست، بهتره که اینجا سایز قلابشون رو تغییر بدن، یه سایز بزرگتر بردارن که کارشون جمع نشه. خب این میشه یک روش اتصال. من چند تا پایه رو وصل کنم بهتون نشون بدم به چه صورتی میشه. ببینید از سمت بیرون کار به این حالت میشه. خب این میشه روش اتصال با قلاب. حالا اگر بخواین که با نخ و سوزن وصل کنید، یه نکته اول اینجا بهتون بگم، شما زمانی که این کار رو وصل میکنید، با قلاب وصل میکنید، قسمت گوشه کار یه حالت تیزی به خودش میگیره که خب بیشتر کلاهودی‌ها به این حالت هستن.
اگر دوست ندارین که این قسمت حالت تیزی داشته باشه، بهتره که با نخ و سوزن این قسمت رو وصل کنید. ما این قسمت ها رو با نخ و سوزن وصل میکنیم، بعد این قسمت گوشه کار رو به این حالت کج میدوزیم که این قسمت دیگه تیزی رو روی بافتمون نداشته باشیم. خب حالا این روش اتصال با قلاب بود که یاد گرفتیم. برای اینکه با سوزن وصل کنیم، نکنید شما نختون رو یک مقدار بلندتر قیچی میکنید و این نخ قیچی شده رو اول از داخل بافت آزاد میکنین که بافتتون شکافته نشه. بعد این نخ رو داخل سوزن پلاستیکی یا سوزن گلدوزی میکشین. سوزن گلدوزی جلوش تیز نیست و بافت رو خراب نمیکنه. سوزن پلاستیکی هم خوبه. حالا برای وصل کردن مثل قلاب از این طرف میاین، این زنجیره رو میگیرین، دو طرف کار رو به این صورت به هم دیگه اول وصل میکنین. ببینید مثل قلاب که بهتون آموزش دادم، این یه رشته نخ و دقیق از سمت روبرو این نخ رو میگیرید و با سوزن به این صورت به هم دیگه این قسمت ها رو وصل میکنید. حالا من قسمت ها رو وصل میکنم. به قسمت گوشه کار که رسیدم بهتون میگم که به چه صورتی دوخت بزنید که کلاهتون حالت تیزی رو نداشته باشه. بهتون نشون بدم که با وصل کردن با سوزن به چه صورتی میشه. اینم میشه سوزن با وصل کردن با سوزن. خب من این قسمت ها رو وصل میکنم. به چند تا پایه آخر رسیدم، یعنی از این قسمت بهتون میگم به چه روش این کار رو انجام بدید. خب من این قسمت ها رو وصل کردم. این چند تا پایه آخر برام مونده. ببینید 1 2 3 4 تقریبا 5 تا پایه آخرم برام مونده. حالا میام اینجا رو به حالت کج، یعنی به این صورت میدوزم. ببینید قلاب رو وارد بافت کنید به این صورت. دوباره از یک مقدار بالاتر. دقت کنید که حتما در یک خط دوخته بشه که کلاهتون تمیز در بیاد. خب این قسمت رو هم ما به این صورت میدوزیم که دوستانی که دوست ندارن قسمت پشت کلاهشون حالت تیزی داشته باشه میتونن از این روش استفاده کنن. من بهتون کلاه رو برمیگردونم نشون میدم که ببینید به چه صورتی میشه. ببینید دیگه این قسمت پشت کلاه حالت تیزی رو نداره، این حالت کج به خودش گرفته. ببینید عزیزان هم کامل شده یه بافت ما هست. این قسمت یقه، این هم قسمت کلاه. برای پوشیدن هم ما به این صورت این رو داخل سر میکنیم. ببینید لبه های کلاه به این صورت برمیگرده. به این صورت میشه. این قسمت یقه هم که دیگه اختیاریه، شما میتونید تا قسمت بینی این رو بکشین یا اینکه به این صورت مثل یقه اسکی این رو تا بزنید. ببینید به این صورت میشه یک کلاه خیلی خوشگل با یک بافت متفاوت. امیدوارم که ببافین و لذت ببرین. پست رو با دوستانتون به اشتراک بذارید و نظراتتون رو در مورد آموزش، نحوه فیلم گرفتن و اینکه دوست دارین چه چیزهایی براتون آموزش بدم رو برام کامنت کنید و کانال رو سابسکرایب کنید و پست رو هم لایک کنید.